سلام، به کانال یوتیوب ما خوش اومدین. قبل از هر چیز اگه این مطالب براتون جالب بود خوشحال میشیم اگه فیدبکی داشته باشین به اطلاع ما برسونین و سابسکرایب کنین و برای هر کسی که جالبه فکر میکنین اینا رو بفرستین. این به ما انگیزه میده بازم از این ویدیوها درست کنیم و روی یوتیوب بذاریم. اوکی. اول از هر چیز میخواستیم سال نو میلادی رو بهتون تبریک بگیم. امیدوار باشیم که تعطیلات به شما خوش گذشته، ریلکس کردین، کاری که دوست داشتین رو انجام دادین و در کنار خانواده‌تون اوقات خوبی رو داشتین. درست. میخواستیم یه نگاه کلی بکنیم به سال 2024 مارکت ریال استیت تو شهر تورنتو و اطرافش و ببینیم که چه اتفاقاتی افتاده. درست. اگه بخوایم یه جنبندی کلی نسبت به سال 2024 بکنیم اینه که سال خیلی خوبی نبود برای ریال استیت. ریال استیت و اینکه خب اونجوری که ما می‌خواستیم تعداد ترانزکشن ها بالا نبود، خیلی‌ها نمیدونستن بخرن، خیلی‌ها نمیدونستن بفروشن، فروشنده‌ها، خیلی‌ها که فرست تایم هوم بایر بودن میگفتن ما صبر کنیم اینترست ریت بیاد پایین. همه این شرایط دست به دست هم داد که سال خیلی خوبی رو تو ریال استیت نداشتیم. مخصوصا قسمت اول سال. درسته. دقیقاً. چرا اینو میگم؟ به خاطر اینکه اول سال ما شروع کردیم با 5% اینترست ریت و وسط سال یعنی جون 2024 بانک آف کانادا شروع کرد اینترست ریت رو پایین آوردن. ما با 5% شروع کردیم. وقتی اینا شروع کردن اینترست ریت رو پایین آوردن 5 بار پی پی اینترست ریت رو پایین آوردن که دو بارش 0.5% بود که از 5% رسید به 3.25. درست. پس شروع سال ما با یه اینترست ریت بالا شروع کردیم و آخر سال با یه اینترست ریت متعادل تر. بله. درست. در واقع تمام اکتیویتی بیشتری که ما داشتیم برای نیمه دوم ساله. یعنی باعث شد که اینترست ریت آوردن پایین، آدم‌ها وارد مارکت شدن، لیستینگ‌ها تعدادش بالا رفت. با این وجود تمام قسمت‌های مارکت یه جور ریاکت نکرد. این یعنی چی؟ یعنی که مثلا کاندو مارکت همین الانم اوضاع خوبی نداره، مانس آف اینونتوری بالاست، خیلی‌ها نمیدونن چیکار کنن. ولی خب در این حال دیتاچ مارکت، سمی دیتاچ، تاون هاوس رو که نگاه می‌کنیم شرایطش بهتر از کاندو مارکت. حالا اتفاقی که افتاد این بود که نوامبر 2024 یعنی وقتی که تمام این اینترست ریت ها رو کات کردن، وقتی که ما مقایسهش میکنیم با نوامبر سال قبلش 2023 ما ببینیم نوامبر 2024 ما 5875 تا ترانزکشن داشتیم. اوکی. و نوامبر 2023 4194. یعنی در واقع 40% تعداد ترانزکشن بالا رفته. این البته ما داریم در مورد قیمت بحث نمی‌کنیم. ما در مورد این صحبت می‌کنیم که بعد از اینکه اینترست ریت رو آوردن پایین یه تعداد زیادی اکتیویتی وارد مارکت شد. این دقیقاً اون کسانی که تو مارکت نبودن و تمام مدت منتظر بودن وارد مارکت شدن و خرید کردن و چه کار درستی کردن. و خب انتظارش اصلا نمیتونست کسی پیش بینی کنه. مخصوصا اینکه سال جوری شروع شد که ما فکر می‌کردیم حتی اگه اینترست ریت رسیده الان به 3.25 بازم چقدر میخواد فرق کنه با پارسال. خب بعضی 40% یه ماه وقتی در نظر میگیریم فرق کرده. تمام سال 2024 یه ترندی که برای همه خریدارا مشمولشون میشد این بود که اینا قدرت خرید داشتن، میتونستن چونه بزنن، میتونستن تخفیف بگیرن. چرا؟ به خاطر اینکه همه جا تو کاندو تو دیتاچ میتونستی بگی خب من یه آپشن دیگه دارم میتونم اونجا. یعنی وقتی که میخواستی نگوشیت کنی با فروشنده این آپشن رو داشتی که بهشون بگی که اوکی من میرم اون دیگر رو میخرم. این چیزی بود که 2024 وجود داشت. و خب وقتی اوریج قیمت 2024 رو نگاه میکنیم میبینیم اوریج قیمت تمام خونه ها بوده 1,917,600. اوریج برای سال 2023 1,926,263 بوده. اوکی. یعنی یک کوچولو اومده فقط پایین، کمتر از 1%. کمتر از البته خب میگم الان ممکنه کسایی که بشنون توی اون منطقه خودشون تاثیر دیگه ای داشته. این در واقع اوریج کل منطقه رو که در نظر میگیریم اون موقع است که به این نتیجه میرسیم که با تمام این چیزای نگران کننده ای که خیلی‌ها داشتن ولی فقط سقوط قیمت 1% بوده اکراس دی بورد، یعنی تمام پروداکت تایپ‌ها. مانس آف اینونتوری خیلی بالاست، یعنی اینکه مثلا تو شهر تورنتو مانس آف اینونتوری 5.5 یعنی بایرز مارکت دیگه. دقیقاً. مانس آف اینونتوری در واقع اینه که اگه دیگه لیستینگی امروز دیگه وارد مارکت نشه، مثلا فرض کنیم الان کووید شده دیگه نمیذارن کسی لیستینگ بیاره، اینایی که تو مارکت 5 ماه طول میکشه فروش بره. این مانس آف اینونتوری از یه حدی که از 4 که بره بالاتر میگن بایرز مارکت. توی میسیساگا 4.5 بوده، تو برامپتون 4.6 تمام بوده، تو اوکویل نزدیک 5 بوده. تمام منطقه بایرز مارکت بوده. منتها این باعث نشده که یعنی در واقع اون چیزی که خیلی قیمت‌ها باز پایین نیامد. قیمت‌ها پایین نیامد. این خیلی اشاره میکنن به فاندامنتالای یه مارکت. یعنی در واقع شما وقتی که اینترست ریت
خیلی میره بالا و آدما شاید نتونن مورگیجشون رو بدن، این بحران ممکنه ایجاد بشه که آدما نتونن مورگیج بدن بعد مجبورن بفروشن. این اتفاق تو کانادا تو جی تی ای در واقع نیفتاد، به این دلیل که فاندامنتال های مارکت قوی بود، آدما هنوز کار داشتن، یعنی ایمپلویمنت اونجوری نبود که بحرانی باشه، آدما هنوز میتونستن مورگیجشون رو بدن با اینکه انقدر رفته بود بالا. همه اینا باعث شد که اینکه بانک بیاد خونه رو بفروشه که تو آمریکا اتفاق افتاده تو همین 20 سال گذشته، اینا برای کانادا اتفاق نیفتاد که این یه چیزیه که قوت قلب میده. منتها همونجوری که گفتم کاندو مارکت یه داستان دیگه ای داشت که الان شما بهش اشاره می‌کنید. آره، کاندو مارکت کلا همش نگران کننده است دیگه. ما یه ویدیو دیگه هم داشتیم در مورد اینکه تا کاندو مارکت به خصوص یه خوابه ها شروع به خرید و فروش نکنه، کل مارکت اون تغییری که باید بکنه رو نمی‌کنه. ولی حالا به اون کاری نداریم. با تمام این که ما اینقدر نگران کاندو مارکت بودیم و گفتیم که کاندو مارکت خیلی اسلو هست، ولی با این حال تغییر قیمت آنچنانی، یعنی کم شدن قیمت نداشتیم. در کل جی تی ای 0.1% قیمت کاندو اومده پایین. حالا شهرهای مختلف با هم دیگه فرق میکنه. مثلا تو یورک ریجن 2.5% اومده پایین، یا تو اوکویل 4.5% اومده پایین. این یعنی سال 2024 در مقایسه با 2023. دقیقاً. آره. میسیساگا 2.2% اومده پایین و تورانتویی که ما انقدر همش نگرانش بودیم و میگفتیم مانت آف اینونتوری به 7 ماه 8 ماه رسیده، 1.5% قیمت کاندو در سال 2024 نسبت به 2023 بالا هم رفته و این نشون دهنده همینی که تو میگی، یعنی زیربنای مارکت قوی، همه چیز سر جاشه، فقط این اینترست ریت باعث این ماجراها شد که خب اون کسی که میخواست یه آپارتمانش رو تبدیل به تاون هاوس بکنه دیگه توان گرفتن و مورگج رو نداشت و به این شکل درآمد. و خب تعداد ریلیزهای کاندو هم ما زیاد داشتیم، چندین سری ریلیز کاندو داشتیم که اینا همه وارد مارکت شد. اینوستورها به خاطر بالا بودن اینترست ریت نمیتونستن بخرن یا نمیخواستن بخرن و به هر صورت خونه ها مونده تو مارکت، تعداد زیادی، اینونتوریمون زیاد هستش. ولی یه چیز جالب که اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم که اصلا واسه اون کسی که الان داره تماشا میکنه این ویدیو رو، میگه اوکی خب همه اینا رو اطلاعات شما من دادین، از این اطلاعات چه نتیجه‌ای میخوای بگیری؟ امسال سال 2025 پس چه اتفاقی میفته؟ منی که این وسط هستم که حالا یا میخوام خونه‌مو بفروشم، خونه‌مو بزرگ کنم یا خونه‌مو کوچیک کنم، یا بیام واسه بچه‌ام 2 تا آپارتمان میخوام بخرم، من چه دورنمایی از این مارکت داشته باشم؟ اینو فقط در نظر داشته باشین که تعداد خونه‌های فروخته شده در سال 2004 بوده 83500 تا. درسته؟ و در سال 2024 یعنی 20 سال بعد این تعداد بوده 67610 تا. اوکی. با این تفاوت که پاپولیشن، آدمایی که تو جی تی ای در سال 2004 زندگی میکردن 5,100,000 بوده و امسال بوده، یعنی 2024 بوده 6,400,000. ولی اینقدر ما تعداد ترانزکشنامون کمتر بوده. برای این تعداد زیادی از آدما فقط وایسادن و الان نگاه کردن سال 2024 که چه اتفاقی میفته، چی میشه و امسال هستش که اینا وارد مارکت میشن و شروع میکنن خرید و فروشاشون رو انجام دادن، یا خونه ها بیشتر وارد مارکت میشه چون الان اینونتوری هم نداریم برای در واقع فری هولد، اینونتوریمون هم کمه، کسی نمیاره الان خونش رو تو مارکت. به هر صورت اینا وقتی که تغییر شکل پیدا میکنه و خرید و فروش ها بیشتر میشه، بعد از این نوبت بالا رفتن قیمته. یعنی همین که تو میگی نوامبر 40% تعداد خرید و فروش ها رفته بالا، خب اول این تعداد زیاد میشه، اکتیویتی تو مارکت زیاد میشه و بعد قیمت شروع میکنه بالا رفتن. برای دورنمایی که ما داریم اینه که مسلماً تعداد ترانزکشن ها تو سال 2025 خیلی بیشتره و ولی این که انتظار داشته باشیم یه جهش 20% توی قیمت ها باشه اتفاق نمیفته. احتمالاً کاندو مارکت همچنان اسلو خواهد بود چون باز هم ما ریلیز کاندو داریم. بنابراین ولی خب حتما خرید و فروشاش بیشتر میشه و ما در سال 2026 احتمالاً شروع میکنیم دیدن این که قیمت ها شروع میکنه بالا رفتن. ولی مسلما سال 2025 سال
بهتری واسه ریال استیت هست به نسبت 2024 و 2023. آره آدم باید امیدوار باشه. نه خب اینا رو تمام اینا رو ما در میاریم روش صحبت میکنیم برای اینکه نتیجه‌ای که میخوایم بگیریم، حرفی که میخوایم بزنیم خیلی هم غیر منطقی و دور از ذهن نباشه. آره. و اینا نشون میده به ما که این اتفاقات خواهد افتاد. آره حالا من یه نکته بگم که با هم بحثش نکردیم ولی ما یه لیستینگی داشتیم که تو نیو مارکت بود و اواخر سال اتفاقا این لیستینگ وارد شد و ما انتظار نداشتیم انقدر آدم بیان ببینن اوپن هاوس رو، ولی خب این حسی که داشتیم این بود که آدما خیلی دوست دارن خونه بگیرن ولی خب دوست دارن که با قیمت خوب بگیرن، دوست دارن که دیل بگیرن. این فکر میکنم این ترند 2025 هم خواهد بود، یعنی اکتیویتی بیشتر میشه ولی رشد قیمت که بیدینگ وار اتفاق بیفته 200 اوور اسکینگ و اینا، این نمیشه تصور کرد همچین اتفاقی میفته. البته ما تقریبا 200 اوور اسکینگ فروختیم. آره خب ولی خب ما زیر قیمت گذاشته بودیم که این اتفاق بیفته. آره ولی فروختیم. به هر صورت خیلی امیدوارم که مطلب جالب باشه. آره امیدوارم به کارتون اومده باشه و اگه نکته‌ای دارین یا پیشنهادی دارین یا یه مطلبی هستش که دوست دارین در موردش ما تحقیق کنیم براتون ویدیو بسازیم، خوشحال میشیم توی کامنت ها بر ما بگین.